با درود بیکران خدمت شما دوستان عزیز، من کشی جانگیر خیلی خوشحالم که با دومین برنامه از مجموع برنامه‌های شناخت کتب عهد جدید تحت عنوان 400 سال سکوت و نگارش کتب عهد جدید در خدمتتون هستم. در جلسه گذشته به طور خلاصه الهام، اعتبار و مسئول از خطا بودن این کتاب‌ها یعنی انجیل عیسی مسیح پرداختیم و امروز می‌خوایم این سفر پرماجرا رو در شناخت تنها یادگار به جا مونده خداوندمون عیسی مسیح یعنی کتب عهد جدید در این مجموعه با شما ادامه بدیم. خب توجه شما رو به رؤوس مطالب امروز جلب می‌کنم. جلسه امروز ما در دو بخش انجام خواهد شد که تحت این عناوین هستند. بخش اول تحت عنوان 400 سال سکوت و بخش دوم تحت عنوان ویژگی‌های کتب عهد جدید هست. در بخش اول یعنی 400 سال سکوت ما به 4 حاکمیت نگاه خواهیم داشت. اولین حاکمیت امپراتوری فارس که از 450 تا 330 قبل از میلاد بود. دومین حاکمیت امپراتوری یونان 330 تا 166 قبل از میلاد و سومین حاکمیت هاسمونیا هستند از 166 تا 63 قبل از میلاد بودند. آخرین حاکمیت که بهش نگاه میکنیم امپراتوری روم هست از 63 قبل از میلاد تا تولد عیسی مسیح و نگارش کتب عهد جدید خواهد بود. در بخش دوم که ویژگی‌های کتب عهد جدید نام داره ما به 5 ویژگی این کتاب‌ها نگاه خواهیم داشت. اولین ویژگی مفهوم نام عهد جدید هست. چرا این نام رو بر این کتاب‌ها گذاشتن؟ دومین ویژگی تحت عنوان محتوای 27 کتاب عهد جدید هست و سومین ویژگی تنوع سبک کتب عهد جدید هست که ما در تنوع سبک کتب عهد جدید به 4 نوع سبک اشاره می‌کنیم که از جمله کتب تاریخی، رسالات عمومی، رسالات شخصی و سبک مکاشفه‌ای هستش. بعد از اون به نویسندگان کتب عهد جدید اشاره خواهیم کرد و بررسی آخر ما در ویژگی‌ها تاریخ نگارش کتب عهد جدید خواهد بود. پس عزیزان توجه شما رو به بخش اول یعنی 400 سال سکوت جلب می‌کنم. 400 سال سکوت به حدود فاصله زمانی بین آخرین پیشگویی‌های کتاب عهد عتیق یعنی کتاب ملاکی نبی که سالهای 430 تا 420 قبل از میلاد بود تا گزارش مکتوب انجیل متی از زندگی عیسی مسیح بین سالهای 50 الی 60 میلادی مربوط میشه. از اونجایی که خدا در این فاصله زمانی به توسط انبیا با مردم هیچ سخنی به میان نیاورد، این دوره رو سالهای سکوت کتاب مقدس نام میدن. البته در گذر این 400 سال سکوت وقایعی صورت گرفت که جهان رو برای ظهور عیسی مسیح و گسترش پیام انجیل آماده کرد. از این جهت قبل از بررسی تک تک کتب عهد جدید در این جلسه به مطالعه وقایع این دوره یعنی 400 سال سکوت میپردازیم. اولین دوره سلطنت یا امپراتوری فارس ها 450 تا 330 قبل از میلاد است. همونطور که قبلا هم اشاره کردیم کتاب عهد عتیق با پیشگویی‌های ملاکی نبی که بین سالهای 430 الی 420 قبل از میلاد نوشته شده بود پایان می‌پذیرد. یهودیان سرزمین یهودیه پس از زمان نهمیای نبی بیش از 100 سال در امپراتوری فارس ها تحت نظر کاهنین اداره می‌شدند. ملاکی نبی در سالهای تسلط سلسله ایرانی هخامنشیان بر یهودیه و دیگر سرزمین‌های خاور نزدیک زندگی می‌کرد و سالهای قبل از تولد او ایرانی‌ها برخلاف سیاست‌های مذهبی محدود آشور و بابل یهودیان رو از تبعید آزاد کردند و به اونها اجازه دادن تا به سرزمین خودشون برگردن و آزادانه به مراسم مذهبیشون بپردازند. بازسازی معبد دوم یهود که توسط نهمیا و عزرا آغاز شده بود در سال 516 قبل از میلاد با تایید کوروش کبیر پادشاه ایران در زمان زروبابل تکمیل شد. ما این مسئله رو میتونیم در کتاب عزرای نبی باب 1 آیات 1 و 2 این گونه بخونیم که میفرماید در اولین سال پادشاهی کوروش شاهنشاه پارس خداوند به وعده‌ای که توسط ارمیای نبی داده بود وفا کرد و کوروش را برانگیخت تا فرمان کتبی زیر را صادر کند و آن را به تمام نواحی تحت فرمان خود بفرستد تا برای مردم با صدای بلند خوانده شود. این فرمان کوروش شاهنشاه پارس است.
خداوند خدای آسمان تمام پادشاهان جهان را به تحت فرمان من درآورده و مرا برگزیده تا معبد بزرگی در شهر اورشلیم در یهودیه برپا کنم. دومین حاکمیت امپراتوری یونان هست که مربوط به 330 تا 166 قبل از میلاد میشه. اسکندر مقدونی در سال 333 قبل از میلاد با شکست دادن داریوش سوم به سلطه هخامنشیان در خاور نزدیک پایان میده. اسکندر مقدونی از 330 تا 323 قبل از میلاد بر امپراتوری خود حکومت میکنه و فتوحات ارتشش در خاور نزدیک و حتی تا مرز شمال غربی هند پیش میره. اما قلمرو وسیع اسکندر مقدونی بلا فاصله پس از مرگش متلاشی شد. ژنرال های مختلف، دوستان و اعضای خانواده‌اش برای تسلط بر سرزمین های سابق او جنگیدند که از میان اونها نام 4 فرمانروای پیشرو قدرتمند از این قرار هستند: بطلیموس حاکم مصر، سلوکوس که بنیانگذار امپراتوری سلوکیت ها، حاکم بین النهرین و همچنین آسیای مرکزی بود، آنتیگونوس حاکم مقدونیه و آنتالوس حاکم آنتولیا. اجازه بدید تا قدری درباره حاکمیت سلوکیت ها مطالبی رو خدمتتون عرض بکنم. سلوکیت ها در اوضاع سیاسی سرزمین فلسطین تاثیر زیادی داشتند. در سال 201 الی 200 قبل از میلاد آنتیوکوس سوم فرمانروای سوریه که کبیر خوانده شد ظرف 2 سال تمام فلسطین رو به تصرف در میاره و فرمانروای جدید یهودیان میشه. کوشش هایی که برای یونانی ساختن یهودیان به عمل میاره باعث میشه که نهضت مکابیان در میان یهودیان شروع بشه و همین امر منجر به تأسیس حکومت یهود شد. تأثیر فرمانروایی سلوکیت ها بسیار عظیم بود. انطاکیه که پایتخت کشورشون بود، 3مین شهر بزرگ امپراتوری روم شد و محل تلاقی تمدن شرق و غرب قرار گرفت. زبان و ادبیات یونانی از طریق خاورمیانه به میزان وسیع انتشار پیدا میکنه و برای مردم شرق و غرب وسیله مشترکی جهت تماس‌های فرهنگی میشه. در بسیاری از شهرهای فلسطین، مخصوصا در جلیل، مردم از 2 زبان استفاده میکردن و در مذاهب اونها هم خدایان شرقی و هم خدایان غربی وجود داشتند. فرمانروایی بطالسه در مصر شبیه فرمانروایی سلوکیت های سوریه بود. شهر اسکندریه یکی از بنادر مهم تجاری و از مهمترین مراکز آموزش و پرورش میشه. با تشویق پادشاهان بطالسه کتابخانه بزرگی در اسکندریه تأسیس پیدا میکنه و مهمترین ذخایر ادبی قدیم در اونجا نگهداری میشه. کتابدارهای این کتابخانه از دانشمندان معروف بودند و مطالعه دستور زبان یونانی و تصحیح نسخ قدیمی رو رواج میدن. نفوذ تمدن یهود در شهر اسکندریه از همان ابتدای تأسیس قوی بود. اسکندر کبیر خودش بخش مخصوصی رو برای سکونت یهودیان تعیین میکنه و اونها رو به عنوان اتباع امپراتوریش میپذیره. در زمان حکومت فیلادلفوس سالهای 285 الی 245 قبل از میلاد کتاب عهد عتیق یهودیان به زبان یونانی ترجمه شد. این ترجمه به ترجمه 70 معروفه. در میان یهودیان محبوبیت فراوانی پیدا میکنه و نویسندگان عهد جدید اکثرا از اون نقل قول کردن. یعنی در موقع ذکر قسمت‌هایی از عهد عتیق در عهد جدید از ترجمه 70 استفاده شده. پادشاهان سلسله سلوکیت ها و بطلاسه مستبد بودند و ادعای خدایی میکردند. وقتی عیسی مسیح در انجیل لوقا باب 22 آیه 25 میفرماید که پادشاهان امتها خودشان را ولی نعمت میخوانند، مقصودش پادشاهان این 2 سلسله بود، چون یکی از القاب این پادشاهان به زبان یونانی ولی نعمت بود. این حکام کوشش میکردن تا تمدن یهود رو با زندگی مردم آمیخته کنن. به وسیله همین تمدن بود که انجیل مسیح در ابتدا به آسانی به همه جا رسید. مسیحیان با در دست داشتن کتاب مقدس یا عهد عتیق به زبان یونانی برای موعظه و با استفاده از زبان بین‌المللی یونانی تونستن پیام نجات بخش مسیح رو به دورترین مرزهای دنیای متمدن برسونن. پس تأثیر اولین امپراتوری یعنی امپراتوری فارس آزادی و ایجاد تسهیلات برای یهودیان بود و دومین امپراتوری یعنی امپراتوری یونان برای یهودیان
امکانات تحصیلی، فرهنگی، ارتباطی و ترجمه کتاب عهد عتیق به زبان بین‌المللی یونانی رو به ارمغان آورد. و حال به سومین دوره یعنی دوره هاسمونی ها میپردازیم. با ادامه سرکوب یهودیت، یک شخص یهودی به نام ماتاتیاس همراه با پسرانش قیام کرد و در سال 167 قبل از میلاد شورش علیه آنتیوخوس رو رهبری میکنه. پسرش یهودا مکابئوس نیز از سال 167 قبل از میلاد تا زمان مرگش در نبرد علیه یونانیان در سال 160 قبل از میلاد شورش یهودیان رو رهبری کرد. این دوره شاهد ظهور سلسله هاسمونی بود که از یهودا مکابئوس شروع و به رهبری آنتیگونوس دوم ماتاتیوس که هاسمونی بود با شورشی شدید علیه رومیان خاتمه یافت. این مطلب ما رو به چهارمین حاکمیت در دوره 400 سال سکوت یعنی امپراتوری روم که مربوط به 63 قبل از میلاد تا تولد مسیح میشه میبره. ژنرال پامپی رومی در سال 63 قبل از میلاد به اورشلیم حمله کرد و با تصرف اون به سلسله هاسمونی‌ها پایان میده. فرمانروایی روم بر سرزمین فلسطین در همان سال از طریق کاهن اعظم هیرکانوس دوم آغاز شد. اما پارت‌ها یا اشکانیان هم در اون زمان یک نیروی مسلط در خاور نزدیک بودند. اشکانیان اورشلیم رو سال 40 قبل از میلاد محاصره کردند تا از شر هیرودیس والی منصوب شده توسط روم خلاص بشن. اما هیرودیس مدتی قبل به روم میگریزه و فقط هیرکانوس دوم کاهن اعظم نگونبخت به عنوان فرمانروای شهر باقی میمونه. هیرکانوس توسط پارت‌ها یا همون اشکانیان نقض عضو میشه و این مسئله باعث میشه که او برای همیشه از تصدی مقام کاهن اعظم معاف بشه. مارک آنتونی سردار رومی پارت‌ها یا اشکانیان رو بیرون میرونه و هیرودیس یا هرود کبیر یا ادومی رو به اورشلیم برمیگردونه و او رو به عنوان فرمانروای غیر مذهبی استان یهودیه منصوب میکنه. در سال 19 قبل از میلاد هیرودیس معبد دوم رو که برای اولین بار توسط زروبابل در دوره هخامنشیان ساخته شده بود بهبود میبخشه. زمانی که عیسی مسیح به دنیا آمد هیرودیس فرمانروای یهودیه بود و پس از تولد عیسی مسیح دستور کشتار کودکان یهودی رو در بیتلحم صادر کرد. این گونه بود که خدا با پا نهادن به این کره خاکی توسط عیسی مسیح و پیام ظهور او از طریق یحیای تعمید دهنده به 400 سال سکوتش خاتمه داد. و همونطور که میبینید اگرچه خدا در این دوره یعنی 400 سال سکوت از طریق انبیا با قومش سخن نگفت، ولی از طریق 4 دوره امپراتوری و شرایطی رو به وجود آورد تا هنگام ظهور عیسی مسیح دنیا آماده شنیدن پیام نجات بخش انجیل یا کتب عهد جدید باشه. به طوری که در اولین دوره یعنی امپراتوری فارس ها بود که یهودیان از تبعید آزاد شدند و به اونها اجازه داده شد تا به سرزمینشون برگردن، آزادانه به مراسم مذهبیشون بپردازن و معبد دومشون رو بازسازی کنن. و در دومین دوره بود یعنی امپراتوری یونان که دنیای شرق و غرب به هم وصل شد، زبان یونانی انتشار پیدا میکنه و همراه اون با تأسیس کتابخونه ها آموزش و پرورش مردم رشد میکنه و در نهایت باعث شد تا کتاب مقدس یا کتاب عتیق در اون زمان به یونانی ترجمه بشه که زمان همگانی مردم بود. و در سومین دوره یعنی هاسمونی ها بود که با نبرد علیه یونانیان ارق ملی در یهودیان احیا میشه. در چهارمین دوره یعنی امپراتوری روم بود که عیسی مسیح تولد پیدا میکنه و بسیاری از پیشگویی های مربوط به او از جمله کشتار کودکان، فراخواندن او از مصر، مصلوب شدن و رستاخیز او از مردگان به تحقق میپیونده. خب با این گفته به بخش اول مطالعه‌مون تحت عنوان 400 سال سکوت خاتمه میدیم و به بررسی بخش دوم یعنی بررسی ویژگی‌های کتب عهد جدید میپردازیم. اولین ویژگی این کتب نام عهد جدید یا مفهوم نام عهد جدید هست. نام عهد جدید که برای دومین قسمت کتاب مقدس انتخاب شده در یونانی به معنی آخرین وصیت، عهد یا پیمان هست. این واژه دارای معنای دیگری هم هست. به عنوان مثال مفهوم دقیق‌تر عهد جدید عبارت بود از تصمیم و عمل یک طرفه، به طوری که طرف دوم بدون اینکه اجازه تغییری در اون داشته باشه
میتونست اون رو رد یا قبول بکنه. ولی وقتی مورد قبول واقع میشد، هر دو طرف رو ملزم میکرد که شرایط اون رو اجرا کنن. برای رسوندن این مفهوم در انجیل از کلمه وصیت یا عهد هم استفاده شده. در بعضی از ترجمه ها لغت پیمان نیز به کار برده شده که بیشتر معنی موافقت نامه را داره. از این نظر دارای مفهوم وسیع‌تر از قول دادن هست، چون قول دادن فقط طرف اول رو متعهد میکنه، در حالی که پیمان به هر دو طرف مربوط میشه. در این مورد لغت دیگری که به معنی اولیه شباهت داره قرارداد هست. لغت عهد که در خروج باب 24 آیات 7 تا 8 به کار برده شده، همین مفهوم یعنی تصمیم و عمل یک طرفه رو در بر داره و مربوط به قبول شریعت توسط قوم اسرائیل در کوه سینا است. این آیات رو براتون قرائت میکنم، لطفاً به کلام خدا توجه کنید. موسی کتاب عهد را گرفته به سمع قوم خواند. پس گفتند هر آنچه خداوند گفته است خواهیم کرد و گوش خواهیم گرفت. و موسی خون را گرفت و بر قوم پاشید. گفت اینک خون آن عهدی که خداوند بر جمعی این سخنان با شما بسته است. لازم به ذکره که بدونیم مترجمین یونانی عهد عتیق برای ترجمه واژه عبری عهد از کلمه یونانی استفاده کردن، برای اینکه ترجمه بکنن کلمه عهد رو از کلمه یونانیش استفاده کرد. این موضوع از لوقا با 22 آیه 20 تایید میشه که در آن عبارت عهد مذکور در دوران عهد عتیق، یعنی در خروج باب 24 با واژه عهد جدید که وسیله مسیح در شام آخر با شاگردان منعقد کرد مقایسه شده. مثلا لوقا باب 22 آیه 20 میفرماید بعد از شام پیاله را گرفت و گفت این پیاله عهد جدید است در خون من که برای شما ریخته می شود. بنابراین عهد جدید یعنی ثبت برقراری و خصوصیات رابطه جدید خدا با انسان به وسیله مسیح. به عبارتی خدا شرایط رو تعیین میکنه و انسان میتونه اون رو قبول یا رد کنه، ولی نمیتونه تغییر بده. ولی وقتی انسان اون رو بپذیره، هم انسان و هم خدا مجبور به انجام اون هستن. پیمان قدیم یا عهد عتیق مربوط به مکاشفه قدوسیت خدا در شریعت الهی است. کسانی که اون رو میپذیرفتند موظف به انجام احکام الهی بودند و از این طریق عدالت خدا رو به جا می آوردند. ما در کتاب تثنیه باب 4 آیه 1 در این رابطه چنین میخوانیم: سپس موسی به قوم گفت حالا ای قوم اسرائیل به قوانینی که به شما یاد میدهم به دقت گوش بدهید تا زنده بمانید. پیمان یا عهد جدید مربوط به مکاشفه قدوسیت خدا در پسرش عیسی است. کسانی که اون را میپذیرند تولد تازه یافته، عادل شمرده شده، فرزندان خدا خوانده خواهند شد. در انجیل یوحنا باب 1 آیه 12 اینگونه به این مسئله اشاره شده که میفرماید خدا به تمام کسانی که به عیسی مسیح ایمان آوردند این حق را داد که فرزندان خدا گردند، ولی فقط کافی بود به او ایمان آورند تا نجات یابند. دومین ویژگی کتب عهد جدید محتوای اونهاست. محتوای 27 کتاب عهد جدید هست. همونجور که عرض کردم عهد جدید شامل 27 کتاب متمایز از هم که حاوی کلمات ثبت شده عیسی مسیح و پیروان اوست و توسط حدود 9 نویسنده در طول مدت تقریباً 45 سال قبل از اتمام قرن اول میلادی به نگارش در آمدند. اشارات تاریخی اونها مربوط به قرن اول می باشه و طرز فکر و زمینه فرهنگی اونها تا حدود 5 قرن به عقب برمیگرده. سومین ویژگی که مایلم بهش اشاره بکنم تنوع سبک در محتوای کتب عهد جدید هست که در اینجا مختصراً به 4 نوع سبک نگارش اشاره خواهم کرد. اولین سبک یا نوع کتاب‌های عهد جدید کتب تاریخی هستند که شامل 5 کتاب اول عهد جدید می باشند: انجیل متی، انجیل مرقس، انجیل لوقا، انجیل یوحنا و اعمال رسولان. 4 کتاب اول از دیدگاه‌های مختلف زندگی و کارهای عیسی مسیح رو به طور خلاصه شرح میدن و کتاب
اعمال رسولان تکمیل کننده انجیل لوقاست و شرح حال پیروان عیسی رو بعد از جدا شدن وی از اونها بیان میکنه و تاکید به خصوصی بر خدمات پولس رسول هم داره. نوع دوم کتب عهد جدید رسالات عمومی هستند یا نامه‌های کلیسایی هستند که به اصول عقاید و تعالیم ایمان مسیحی پرداختند. اونها جمعاً 15 رساله عمومی می باشند که شامل کتاب رومیان، اول و دوم قرنتیان، کتاب غلاطیان، افسوسیان، فیلیپیان، کولوسیان، اول دوم تسالونیکیان، عبرانیان، یعقوب، اول و دوم پتروس، یهودا و اول یوحناست. غالب اینها به صورت نامه خطاب به کلیساها نوشته شدن و در تمام کلیساها خوانده می شدن. نوع سوم کتب رو میشه رسالات شخصی نامید که 6 رساله هستند و شامل اول دوم تیموتائوس، تیتوس، فیلیمون، دوم و سوم یوحناست. اینا به عنوان نامه‌های شخصی به افراد نوشته شدن. هدف اونها تعلیم و نصیحت شخصی بود، ولی چون دریافت کنندگان این نامه‌ها در مقامات رهبری کلیسا بودند، از اهمیت خاصی برخوردار شدند و جنبه عمومی پیدا کردند. نوع چهارم سبک مکاشفه است که فقط متعلق به آخرین کتاب عهد جدید یعنی مکاشفه یوحناست. کتاب مکاشفه یوحنا علاوه بر زمان حال به زمان آینده هم مربوط میشه، چون دارای اشارات و کنایات زیادی از جمله رویاها، مکاشفات و نبوت‌ها در مورد امور ماورالطبیعه هست. البته عزیزان، این تقسیم بندی که در مورد این 4 سبک‌ها اشاره کردم قطعی و نهایی نیستن. مثلا در نوشتجات تاریخی مطالب زیادی در مورد اصول عقاید و همچنین در نوشتجات مربوط به اصول عقاید مطالب مربوط به نبوت هم وجود داره. ولی ما میتونیم بگیم که این تقسیم بندی در مورد محتوای کلی عهد جدید صحیحه. حالا توجه شما رو به 4مین ویژگی این کتب و رسالات عهد جدید یعنی نویسندگان اونها جلب میکنم. 27 کتاب عهد جدید رو میشه با توجه به نویسندگان اونها که اینجا اسامیشون رو میبینیم میتونیم تقسیم بندی بکنیم که ویژگی اونها به این شرح هستش. مثلا همه این نویسندگان به جز لوقا یهودی بودند و یا اینکه 3 نفر از اونها یعنی متی، یوحنا و پتروس از شاگردان مسیح بودند. مرقس، یعقوب و یهودا از اعضای فعال کلیسای اولیه بودند و این احتمال میره که حتی قبل از مرگ عیسی مسیح با شاگردانش هم تماس داشتند. لوقا و پولس رسول با وجودی که از شاهدان عینی زندگی مسیح نبودند، اما با شاهدان عینی در تماس بودند و بدون شک میتونستن یادداشت‌هاشون رو به تایید اونها برسونن. قبل از اینکه بخوام این بخش رو خاتمه بدم لازم میدونم به یک نکته اشاره بکنم و اون رساله عبرانیان هست که اینجا با ستاره معلوم شده. نکته اینه که چون نویسنده این رساله نامش رو در رسالش قید نکرده اون رو ناشناس لقب دادن، اما اکثر پدران کلیسا پولس رسول رو نویسنده اون میدونن. خب عزیزان، در اینجا به بررسی آخرین ویژگی کتب عهد جدید تحت عنوان تاریخ نگارش کتب عهد جدید میپردازیم. تاریخ نگارش کتاب‌های عهد جدید به ترتیب فهرستی که در کتاب‌های ما در انجیل‌های ما قرار گرفتن نیست. به عنوان مثال نباید تصور بکنیم که چون اناجیل یعنی متی، مرقس، لوقا، یوحنا قبل از رسالات پولس قرار گرفتن حتما زودتر از اونها نوشته شدن. علاوه بر این ممکنه که بین تاریخ تألیف یک کتاب با زمان مطالبی که به اونها اشاره شده فاصله قابل ملاحظه‌ای وجود داشته باشه. برای اینکه مطالعه ما از شناخت کتب عهد جدید آسان‌تر بشه، وقایع تاریخ قرن اول میلادی رو به 3 دوره مساوی تقسیم کردیم که هر کدوم دارای اهمیت خاصی هستند. از این جهت کتاب‌ها رو به جای اینکه بر اساس فهرست کتب عهد جدید بررسی کنیم، بر مبنای این 3 دوره مطالعه خواهیم کرد. با این روش کتاب‌ها با هدف و وقایع تاریخی مربوط به اونها بررسی خواهند شد. 3 دوره مذکور شامل این عناوین هستند. دوره اول عهد جدید تحت عنوان دوره آغاز شامل زندگی مسیح از سال 6 قبل از میلاد تا 29 میلادی است. وقایع این دوره در اناجیل تشریح و تفسیر شدند. در اونها حقایق مهمی مربوط به زندگی مسیح ذکر شده و اشاراتی هم به وقایع
تاریخی وجود داره. عنوان دوره دوم دوره توسعه هست که از سال 29 تا 60 میلادی مربوط به انتشار مسیحیت می باشه. بسیاری از مبشرین و واعظین در جاده‌های امپراتوری روم مسافرت کردند و در مراکز مختلفی بشارت دادند و کلیساهایی تأسیس کردند. کتاب اعمال رسولان اصولاً مربوط به فعالیت‌های بشارتی پولس رسول هست، ولی در اون اشاراتی هم به کارهای سایر رسولان و واعظین شده. در دوره توسعه انجیل مسیح از اورشلیم به روم میرسه و بیشک به جاهای بسیار دیگری هم برده شد که نویسنده اعمال رسولان به اونها اشاره نکرده. غالب رسالات پولس رسول به همین دوره تعلق دارن، چون پولس اونها رو در مسافرت‌های بشارتی خودش نوشته. از مطالعه این رسالات میتونیم اطلاعات زیادی درباره رشد کلیسا در میان غیر یهودیان به دست بیاریم. دوره سوم عهد جدید تحت عنوان دوره استحکام هست که رسالات این دوره، یعنی دوره استحکام، در بین 60 الی 100 میلادی بر علیه بدعت‌ها نوشته شدن. این دوره از نظری اسرارآمیز هست، چون اطلاعات زیادی درباره تاریخ اون در دست نیست. از این جهت برای کسب اطلاع درباره این دوره باید به نوشتجات مختلف مراجعه کرد. به عنوان مثال رسالات شبانی پولس رسول و رسالات پتروس به این دوره تعلق دارند. خب در مورد نگارش این کتاب ها باید بگم که انجیل لوقا، اعمال رسولان و انجیل متی احتمالاً بین سالهای 60 تا 70 میلادی انتشار یافتند. انجیل مرقس احتمالاً قبل از اون تألیف شده بود، ولی تا این دوره یعنی سالهای 60 تا 100 میلادی در دسترس عموم قرار نگرفت. رساله عبرانیان و یهودا احتمالاً قبل از 70 میلادی نوشته شدند. انجیل یوحنا و 3 رساله او در بین سالهای 85 تا 90 میلادی به نگارش در اومدن. البته اختلاف نظر در مورد این تاریخ‌ها وجود داره. برخی معتقدند که مکاشفه یوحنا در دوره سلطنت دومیتیان یعنی حدود سال 96 میلادی نوشته شده، اما از اونجایی که هیچ اشاره به نابودی معبد اورشلیم در سال 70 میلادی نمی‌کنه، بسیاری بر این عقیده هستند که قبل از اون به نگارش در اومده. مطالعه این نوشتجات نشون میده که در 30 سال آخر قرن اول کلیسا به سرعت به یک مؤسسه مستحکم رسمی تبدیل شد. کلیسا که در ابتدا از گروه‌های از ایمانداران که از یکدیگه جدا و پراکنده و هر یک دارای مشکلات و معیارهای مختص خود بودند، تشکیل شد، به تدریج ثبات اجتماعی و عقیدتی پیدا کرد و به عنوان عامل نیرومندی در اجتماع شناخته شد. اناجیل نشان میدن که موعظه شفاهی درباره زندگی عیسی مسیح خداوند به صورت بشارت مورد قبول در همه جا در آمد و شکل مخصوصی پیدا کرده بود که برای تعالیم ایمانداران مورد استفاده قرار می گرفت. کتاب اعمال رسولان که اولین تاریخ کلیسای مسیحی است، نشون میده که مسیحیان چگونه توسط عیسی مسیح از یهودیان و غیر یهودیان در یک بدن متحد و تشکیل شد. رسالات این دوره یعنی دوره استحکام 60 الی 100 میلادی بر علیه بدعت‌ها نوشته شدن و این امر خودش نشون میده که حدود ایمان صحیح روشن بوده. رساله عبرانیان و نوشتجات یوحنا نشون میدن که کلیسا از همان موقع مجبور بود در مقابل ادعاهای اهل شریعت جداً پاسخگو باشه. به علاوه خطرات و تهدیدات جفا هم در عبرانیان و اول پتروس و مکاشفه منعکس شده. در هر حال تعیین تاریخ دقیق قسمت‌های مختلف عهد جدید غیر ممکنه. هیچ کدام دارای تاریخ نیستن، فقط بعضی از اونها اشارات دقیقی به تاریخ نوشته شدن خودشون دارن و از روی اونها میشه تاریخ تألیف رو تعیین کرد. در هر حال اون چه ما باید بدونیم این هستش که نظر علمای مسیح در مورد تاریخ نگارش بعضی از اونها بسیار متفاوت هست. در نتیجه بهتره که تاریخ تألیف قسمت‌های مختلف عهد جدید رو به طور تقریب قبول کنیم. خب دوستان عزیز، تا اینجا دریافتیم که نام عهد جدید به رابطه جدید خدا با انسان به وسیله عیسی مسیح با خصوصیات کاملا تازه اشاره داره که محتوای اون با الهام روح القدس توسط حدود 9 نویسنده طی تقریباً 45 سال در 27 کتاب متمایز ثبت شد. سپس در رابطه با نویسندگان
تاریخ نگارش و تنوع سبک محتوای این کتب یک بررسی اجمالی داشتیم. امیدوارم که مطالعه امروز باعث شده باشه که نگرش جامع‌تری نسبت به 27 کتاب عهد جدید در شما ایجاد کرده باشه. عزیزان، از توجه شما بسیار سپاسگزاری میکنم و امیدوارم که بتونیم با هم این سفر پرماجرا یعنی شناخت کتب عهد جدید رو جلسه آینده با هم پی بگیریم. شما رو به خدای بزرگ میسپارم تا جلسه آینده. خدا یار و نگهدار شما.